این ویدیو به درد چه کسایی میخوره؟ کسایی که مشکل تمرکز دارن، میخوان که روی موضوعی تمرکز کنن اما فکرای اضافی بهشون اجازه نمیده، یا کسایی که قبل از خواب خیلی زیاد میشینن به مسائل مختلف فکر میکنن و نمیتونن ذهنشون رو آروم بکنن. توی این ویدیو میخوام از خالی کردن ذهن بگم، اما همین اول بگم که خالی کردن ذهن به معنی خاموش کردن مغز نیست، به خاطر اینکه مغز دائم فعاله و اتفاقا یکی از کارکردهای اصلیش پردازش کردن دیتاها و اطلاعاتیه که بهش مداوم داره وارد میشه. اما تو این ویدیو میخوام از مطالبی بگم که بهت کمک میکنه بتونین اطلاعات رو طبقه بندی بکنی، دسته بندی بکنی و در نهایت اونها رو خیلی خوب مدیریت بکنی. من هما هستم، به ویدیو جدید من خیلی خوش اومدی. ذهن ما همیشه پره، به خاطر اینکه مغز دائم داره اطلاعات رو پردازش میکنه که خب این یکی از ویژگی‌های طبیعی مغز برای بقا و عملکرد بهتره. یکی دیگه از ویژگی‌های اصلی مغز شناختن تهدیدها و حل مشکلاته. به خاطر همین هم هستش که ما ناخودآگاه به مسائل منفی و استرس‌ها بیشتر توجه میکنیم که بهش سوگیری منفی هم میگن. این ویژگی تو گذشته‌های خیلی خیلی دور به آدم‌ها کمک می‌کرده که از خطرات فرار بکنن، اما برای ما امروز باعث میشه که بیشتر نگران آینده باشیم و بیشتر به اتفاقات بد فکر بکنیم. دلیل دیگه که مغز ما دائم پره به خاطر اینه که ما هر روز داریم اون رو بمباران اطلاعاتی می‌کنیم. از اطلاعات و دیتاهایی که از اخبار، از شبکه‌های اجتماعی، اینستاگرام، پیام‌ها، تلویزیون، از خیلی جای مختلف این اطلاعات رو دریافت می‌کنیم و متأسفانه مغز هم فرصت پیدا نمی‌کنه که همه این اطلاعات رو پردازش بکنه و یک سری اطلاعات اضافی رو بریزه دور. چند وظیفه‌ای هم میتونه اون رو تشدید بکنه. مثلا فرض کن که حین کار میری آشپزی می‌کنی، میری پیاماتو چک می‌کنی، ایمیل‌ها رو چک می‌کنی و وسط یه موزیکی هم پلی می‌کنی که خب مغز مجبوره که دائم بین همه این کارا سوئیچ بکنه و همین اتفاق باعث خستگی شناختی و شلوغ شدن و خسته شدن ذهن میشه. یه دلیل دیگه ناتوانی تو بستن درهای باز زندگیه. مثلا فرض کن که یه فکر ناقص، مثلا یه کار ناتموم، یه تصمیم عقب افتاده، مثل اینکه چرا دیگه زبان رو نمیخونم، چرا دیگه مثل قدیم ورزش نمیکنم، چرا کارمندم، مگه من نمیخواستم بیزینس خودم رو شروع کنم، اصلا بیزینسمو همه کاراشو کردم، میدونم میخوام چیکار بکنم ولی چرا شروع نمیکنم. همه کارها یه سری درهای بازی رو تو مغز شما به وجود میارن که این درهای باز تو پس زمینه ذهنت میمونن و خیلی زیاد ذهن رو مشغول میکنن. دلایلی رو که تا الان گفتم شاید خودت هم از قبل میدونستی، اما خب خیلی جالبه که ما هیچ وقت نمیذاریم که ذهنمون رو از اطلاعات غیر ضروری پاک بکنیم. مدام درگیر کار و شبکه‌های اجتماعی یا یه سری اتفاقات دیگه میشیم و وقت نمیذاریم که ذهنمون رو آروم بکنیم. تو ادامه میخوام از راهکارهایی بگم که بهت کمک بکنه بتونی این اطلاعات رو دسته‌بندی و اونها رو مدیریت بکنی. اولیش که خب خیلی مرسومه و احتمالاً خیلی زیاد راجبش شنیدی، نوشتن افکاره که اولین قدم هم میتونه همون برنامه‌ریزی باشه. برنامه‌ریزی خوبیش اینه که وقتی که انجامش میدی میدونی که الان کجایی، میخوای کجا بری، تو مسیر قراره چه اتفاقایی بیفته، میدونی یه جورایی انگار مسلطی به مسیر. اما اتفاق دیگه که این روزا خیلی زیاد داره راجع به صحبت میشه نوشتن صبحگاهیه. یعنی چی؟ فکر کن صبح از خواب بیدار میشی، اولین کاری که میکنی چیه؟ سری گوشتو برمی‌داری، اسکرول میکنی توی اینستاگرام، میچرخی، سویچ میکنی، میری توی یوتیوب، میری اخبار میخونی و یک عالمه دیتا رو وارد مغزت میکنی. یعنی به جای که صبح از خواب بیدار شی و سعی بکنی که دیتاهایی که روزهای قبل وارد مغزت شده رو خالی بکنی، تازه بهش یه عالمه دیتای دیگه هم میدی. نوشتن صبحگاهی چطوریه؟ فقط باید یک دفتر روی خودکار داشته باشی و هر روز صبح هر چیزی که توی مغزت هست رو وارد این دفتر بکنی. و خب خیلی طبیعیه، همونجوری که اولین ویدیو گفتم، ذهن ما اول از همه میره میچسبه به اتفاقای بد. یعنی تو این دفتر داری راجع به ناکارآمدی‌ها، راجع به اینکه چقدر تو آدم غیر فعالی هستی، چقدر از خودت انتظارهایی که داشتی و برآورده نکردی، چقدر یه عالمه منفی که برای که راجع به خودت بنویسی و اصلا هم اشکال نداره و اتفاقا ماهیت این دفتر دقیقاً همینه، به خاطر اینکه میخواد همه دیتاهای ذهنی تو رو خالی بکنه، اطلاعات غیر ضروری رو پاک بکنه. چیزی که خیلی مهمه اینه که نباید دوباره برگردی به این دفتر و صفحاتش رو بخونی، به خاطر اینکه تو این دفتر که یک جورایی سطل زباله فکری توئه، یک عالمه اطلاعات منفی راجع به تو وجود داره که تو در واقع باورهای تو نسبت به خودته که وقتی که میخونیش انگار که دوباره داری اون دیتا رو به مغزت میدی. یعنی تو خواستی که با این کار اون دیتا ها رو پاک بکنی ولی دوباره با خوندنشون داری اون دیتا ها رو دوباره به مغزت میدی و انگار یک جورایی دوباره داری باورت رو
تمدید میکنی. ولی نباید این اتفاق بیفته، یعنی همون روزی که مطالب رو نوشتی میتونی همون روز اون ورقه رو پاره بکنی، کلا بریزی دور. یا اینکه من اینطور شنیدم که تو هر دفتری که نوشتن صبحگاهی داری، کلا اون دفتر رو باید یک جورایی از صفحه روزگار پاکش بکنی، یعنی اینقدر این قضیه مهمه. راهکار بعدی تو قسمت نوشتن افکار، یه راهکار خیلی بامزه است که من خودم از کتاب برنامه‌ریزی به روش بولت ژورنال نوشته رایدر کارول یاد گرفتم که اسمش هست فهرست ذهنی. تو این تمرین قراره که هر چیزی که تو مغزته، واقعا هر دغدغه، هر فکری که داری، بیاریشون روی کاغذ و تو 3 تا ستون اونها رو دسته‌بندی بکنی. این 3 تا ستون از این قسمت ها تشکیل شده. ستون اول میگه کارهایی که الان دارم انجامش میدم، ستون وسط کارهایی که باید انجام بدم و ستون آخر کارهایی که دلم میخواد انجام بدم. چه شکلیه؟ کارهایی که الان دارم انجام میدم که خب مشخصه. کارهایی که باید انجام بدم این شکلیه که مثلا فرض کن که تو الان قصد مهاجرت داری، خب باید زبان بخونی. یا مثلا وضعیت سلامتی بدنت به خاطر وزن زیادت توی یک حالت وخیمیه که تو باید وزن کم بکنی. کاری که دلم میخواد انجام بدم مثلا این که من دلم میخواد یه سفر برم، یا دلم میخواد که زبان فرانسه کار بکنم، دلم میخواد کلاس آشپزی برم، دلم میخواد اسکی کنم. اینا همه میشه کارهایی که دلم میخواد. اینها رو کامل مینویسی. بعد از اینکه همه این ستون‌ها کامل پر شد، بعد از خودت یه سوال بپرسی راجع به تک تکشون. بعد این تمرین رو انجام بدی. سوال این شکلیه: اول از خود میپرسی که این کار ضروریه؟ اگر آره که خب نگهش میداری، اگر نه باید بری سراغ سوال بعدی، اینکه آیا اهمیت داره. اهمیت یعنی چی؟ مثلا این موقع هستش که ما اون کار رو داریم به خاطر کسی که دوستش داریم انجام میدیم. مثلا شاید این کار داریم به خاطر مادرمون انجام میدیم که برامون اهمیت داره که انجامش بدیم. شاید ضروری نباشه ولی برامون مهمه. اون موقع اگر که جوابت این بودش که آره نگهش میداری، اگر نه کلا خط میزنی و حذفش میکنی. اگر که الان قصد مهاجرت نداری و داری زبان میخونی و الکی فقط داری کشش میدی و انجامش نمیدی، اینجا باید خطش بزنی. مثلا که من خیلی دلم میخواد برم سفر، اما فکر میکنم که اگر که سفر نرم و پولش رو به جاش بذارم روی تجهیزاتی که میخوام بخرم، شاید بهتر باشه، مفیدتر باشه، پس حذفش میکنم. یا اینکه کلاس زبان فرانسه شاید الان خیلی برام ضروری نباشه. یا مثلا کاری که الان دارم انجام میدم و واسه درآمدزایی من میشه، اگر که دوستش دارم که هیچی، اگر نه و الان مثلا امکان جایگزین کردن کار دیگه ای رو ندارم، نباید خطش بزنم، باید نگه دارم. در نهایت شما یک صفحه‌ای دارید که توش یک عالمه کار نوشتین یا عالمه رو خط زدین و یه مقداریشون هم مونده. ما کارهایی که مونده و هدفهایی که مونده رو وارد دفتر برنامه‌ریزی می‌کنیم و تازه برای اونها برنامه‌ریزی می‌کنیم. یعنی سعی می‌کنیم که اونها رو از فیلتر اول هدفها رو رد بکنیم و بعد برای اونها برنامه‌ریزی بکنیم. خود رایدر کارول میگه که هدفهایی که وارد دفتر برنامه‌ریزی میشن باید با هم دیگه بجنگن و بعد وارد دفترتون بشن. شما میتونید این تمرین رو هر موقعی که فکر می‌کنید ذهنتون خیلی خسته است، اول سال، هر 6 ماه، روز تولدتون، هر موقعی که فکر میکنید که احتیاج به یه هم زدن حسابی هدفاتون دارید، اون موقع انجامش بدین و نتیجهش هم ببینین. راهکار بعدی برای خالی کردن ذهن ورزش کردنه. ورزش کردن باعث میشه که یه سری هورمونای شادی توی بدن ترشح بشه که خب در نهایت کمک میکنه که استرست بیاد پایین و شادی و رضایتت از زندگی هم بره بالا. همینطور سطح کورتیزول رو هم میاره پایین که اون هم باعث میشه که استرس کاهش پیدا بکنه. از طرفی توی ورزش خیلی آدم ذهنش درگیر بدنشه تا اینکه مثلا به یک سری فکرای اضافی بپردازه. اما دلیلی که خودم ورزش کردن رو خیلی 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 دوست دارم به خاطر اینکه بعد از ورزش کردن انرژیم خیلی میاد بالا و احساس میکنم که توی کار خودم خیلی خلاق میشم، خیلی ایده پرداز میشم، خیلی تمرکزم روی کار میره بالا و احساس میکنم که اصلا بعد ورزش یکم اون فکرای چرت و پرتی که دارم و اضافی واقعا همه اونها حذف میشه و احساس میکنم که میدونم کدوم کاری که قراره منو رشد بده، میرم میچسبم بهش و انرژیم توی بالاترین سطح خودشه و دلم میخواد واقعا برم زودتر کارمو شروع بکنم و به چیزی که میخوام برسم. و این فکر کنم نظر همه کساییه که دور و برم ورزش میکنن و اینو از آدمای خیلی زیادی شنیدم. اما سوال ممکنه برات پیش بیاد که چه ورزشی؟ هر ورزشی که حالت رو خوب بکنه. میتونه شنا باشه، دویدن باشه، بدنسازی باشه، یوگا باشه یا خیلی از ورزش‌های دیگه. الان که گفتم یوگا به این فکر کردم که دلیل بعدی میتونه مدیتیشن و یوگا باشه. البته من خودم خیلی کمتر از موردهای دیگه به این
قضیه پرداختم، ولی میدونم که واقعا مدیتیشن یوگا میتونه خیلی توی آروم کردن ذهن موثر باشه. یکی از دوستام که یه مدتی قبل از خواب خیلی فکرای زیادی میکرد، یک پادکستی رو گوش میکرد که درباره مدیتیشن بود. فکر می‌کنم مثلا اگه توی کست باکس مدیتیشن رو سرچ بکنید براتون میاره پادکست هایی رو که دارن توی زمینه فعالیت میکنن. فکر می‌کنم مثلا خودش یک پادکست مدیتیشن هستش که دقیقاً داره تو همین زمینه فعالیت میکنه. یکی از دوستان میگفتش که من شبا قبل از خواب خیلی فکر میکنم. بعد یه پادکستی رو گوش میکرد که بهش میگفتش که شبا قبل از خواب فقط به صدای نفسات گوش بده، یعنی به هیچ چیز دیگه فکر نکن و فقط به صدای نفسات گوش بده. و همین اتفاق باعث میشد که واقعا ذهنش آروم بشه و خوابش ببره. آخرین راهکار که میتونه بهت توی خالی کردن ذهن و آروم کردنش کمکت بکنه دیجیتال دیتاکسه. دیتاکس به معنی سم‌زدایی و پاکسازیه. البته منظورم این نیستش که مثلا تلفن و گوشی و تلویزیون و لپتاپ و اینا رو ببری بذاری توی کمد. منظورم اینه که آگاهانه میزان استفادت رو کمتر بکنی و به یه حالت اعتدالی برسونی. فکر کن ما هر روز داریم مغزمون رو بمباران اطلاعاتی میکنیم، از دیتاهایی که داریم از فضای مجازی، از حالا پلتفرم‌های مختلف، از خوندن اخبار اینها میگیریم و مغز باید همه این دیتاها رو پردازش بکنه. ولی اگه یکم از این فضا دور باشیم، مغز هم فرصت میکنه که اطلاعات اضافی رو بتونه پاک بکنه. از طرف دیگه دیجیتال دیتاکس باعث میشه که استرس و اضطرابمون کاهش پیدا بکنه. چطوری؟ این شکلی که ما دائما توی فضای اینستاگرام، تو فضای مجازی داریم زندگی خودمون رو با زندگی آدم‌هایی که شرط مشابهی با ما دارن مقایسه میکنیم. مثلا میگیم فلانی همسن ماه، هم ازدواج کرده، هم خونه‌شو داره، هم ماشینشو داره، یه همسر خیلی خوب داره، یا مثلا فلانی مهاجرت کرد رفت، الان حتما شرط خیلی بهتری از من داره. ولی خب ما یه قسمت خیلی کوچیکی رو داریم از زندگی آدمو توی فضای مجازی میبینیم و باعث میشه که خیلی بیرحمانه خودمون رو مقایسه بکنیم و فکر کنیم که خیلی ناکارآمدیم، دائم خودمون رو سرزنش بکنیم و حتی نتونیم روی چیزی که الان هستیم تمرکز بکنیم و خودمون رو رشد بدیم. به خاطر همین خود همین دوری از فضای مجازی بهت کمک میکنه که سطح استرس و اضطرابت رو بیاری پایین و ذهنت رو یک کمی آروم‌تر بکنی. دلیل بعدی که خودم توی ولاگ 24 ساعت بدون اینترنت تجربه کردم، افزایش تمرکز و حضور توی لحظه بودش. باور نمیشه که وقتی که داشتم کتاب میخوندم به هیچ چیز دیگه فکر نمی‌کردم، چون اجازه نداشتم برم سراغ گوشیمو گذاشته بودم توی کشو و به خاطر تعهدم نسبت به اون ولاگی که داشتم میگرفتم نمیتونستم واقعا برم گوشی رو بردارم و چک بکنم. میخواستم که واقعا متعهد بمونم به این تصمیمم. و اگر کتاب میخوندم واقعا داشتم کتاب میخوندم، اگر مثلا داشتم تمرین آواز میکردم واقعا داشتم تمرین میکردم. شما وقتی که گوشی کنارته، حتی اگر ازش استفاده هم نکنی، ذهن دائم درگیرشه. اینکه چک کنم ببینم کسی بهم پیام داد، یا فلانی تو اینستاگرامش گفته بودش که امروز مثلا میخواد بره فلان کار بکنه، برم چک بکنم ببینم که اون کارا رو کرد یا نه. دائم ذهن داره بررسی میکنه، دائم مشغولشه و نمیتونی واقعا تو لحظه حضور داشته باشی. من بهت پیشنهاد میکنم که این تجربه رو تو هم داشته باشی. اگه میتونی 24 ساعت رو بدون حالا اینترنت که نه، بدون کلا گوشی سپری بکنی و ببینی که چقدر میتونی در لحظه حضور داشته باشی و کیفیت تمام کارهات رو ببری بالا. مورد بعدی که دوری از فضای مجازی و کلا دور بودن از وسایل دیجیتال بهت کمک میکنه برسی، افزایش خلاقیت و ایده پردازیه. تو وقتی که از فضای مجازی دور باشی میتونی که کامل روی خودت متمرکز باشی، روی ایده‌هات تمرکز بکنی و راجع به خودت خلاق باشی. ولی وقتی که در حینی که کارت والا استارت زدی میری تو اینستاگرام و دوباره درگیر اون مقایسه میشی، باز میافتی روی همون دور باطل سرزنش کردن خودت. یعنی همش این که نیا کن من امروز شروع کردم، فلانی 10 سال بعد از منه، فلانی اصلا 1 سال بعد از منه، ولی به خود اجازه میدی که خودتو سرزنش بکنی و همین اتفاق باعث میشه که نتونی ادامه بدی و نتونی باور کنی که هر چیزی با همون شور ناقص اتفاق میفته. قرار نیستش که پرفکت باشی. همه اون آدم‌هایی هم که داری میبینی تو اینستاگرام یک شور ناقص داشتن و امروز به اینجا رسیدن. این دور باطل مقایسه کردن هیچ وقت تموم نمیشه. البته من اینجا منظورم این نیستش که کامل از فضای مجازی دور باشیم، به خاطر اینکه خیلی موقع‌ها یه استارت یه ایده واقعا با دیدن یک ویدیو تو اینستاگرام میخوره یا دیدن یک ویدیو تو یوتیوب ممکنه که باعث بشه که شما به یک خلاقیتی برسین. باز هم اینجا تاکید میکنم که منظورم همون استفاده آگاهانه از فضای مجازی و کلا وسایل دیجیتاله. آخرین مزیت هم بهبود کیفیت خوابه. شما وقتی قبل از خواب اون نور آبی به چشمت میخوره باعث کاهش هورمون خواب میشه که یک خواب خیلی بی‌کیفیت و سخت داری که در نتیجه یک بدن خیلی خسته داری که نمیتونم یک ذهن آروم داشته باشه. حالا چطوری این دیجیتال
دیتاکس رو انجام بدی. اولین کاری که من بهت پیشنهاد میکنم اینه که تمام نوتیفیکیشن هایی که گوشیت داره رو خاموش بکنی، از اینستاگرام، تلگرام، هر یوتیوب، هر چیزی گرفته تا تمام اپلیکیشن های دیگه که داری ازشون استفاده میکنی، تا جایی که به کارت اگر حالا تو این زمینه هست صدمه نمیزنه اونها رو خاموشش بکن. یه امکانی که خود اینستاگرام داره اینه که بهت کمک میکنه زمانی رو که داری تو اینستاگرام میگذرونی محدودش بکنی. برای این کار فقط کافیه که تو اینستاگرامت وارد ستینگ بشی، بری تو قسمت یور اکتیویتی، بعدش بیای پایین تو قسمت تایم اسپنت و بعد توی این قسمت اول از همه مشخص میشه که چقدر رو هر روز داری تو اینستاگرام میگذرونی و بعد تو قسمت دیلی لیمیت اینجا میتونی از 1 ربع تا 2 ساعت برای خودت زمان مشخص بکنی که چقدر رو میخوای تو اینستاگرام بگذرونی و بعد از اینکه این تایم تموم بشه خودش بهت یک آلارمی رو میده که میگه که تموم شد دیگه تایمت، وقتش که از اینستاگرام بری بیرون. میتونی تمدید کنی ولی خب بهت پیشنهاد میکنم که نکنی دیگه، چون باعث میشه که باز این اعتیاده هی تمدید بشه. آخرین چیزی که میخوام بگم و خودم هم انجامش میدم اینه که موقعی که مثلا میخوام کتاب بخونم توی اتاق هستم حتما گوشی موبایلمو میرم میذارم بیرون توی حال، به خاطر اینکه میدونم اگر که این گوشی کنارم باشه باز تمام تمرکزم رو میگیره. به خاطر همین ترجیح میدم توی حال باشه، مثلا هیچی راجبش ندونم که بتونم خیلی مفید و خیلی با کیفیت کتابم رو بخونم. در نهایت باز هم میگم که خود فضای اینستاگرام، یوتیوب، همه پلتفرم ها میتونن به خلاق بودن ما کمک بکنن، اما با یک مدیریت درست و استفاده آگاهانه و کنترل شده. خب مطالب من تموم شد. من سعی کردم که توی این ویدیو بهت کمک بکنم که بتونی تمام اطلاعات و دیتاهایی که وارد مغزت میکنی رو دسته‌بندی بکنی، مدیریتشون بکنی و در نهایت بتونی ذهن آرومتری داشته باشی. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودی و مثل همیشه ازت میخوام که اگر ویدیو رو دوست داشتی لایک بکنی، کانال یوتیوب من رو سابسکرایب بکنی که آدم‌های بیشتری بتونن به این ویدیوها، به این مطالب دسترسی داشته باشن. مرسی، خداحافظ تا ویدیو بعدی.